هرچی که بیشتر کتاب‌هایی رو در زمینه خوب بودن و محبت کردن میخونی و یا سخنرانی‌ها و سمینارها و مصاحبه‌های متخصصین رو گوش میکنیم، همشون به این نکته تأکید کردن که بیش از حد خوب نباش. حتی توی کتاب بیش از حد خوب نباش نوشته دکس رابینسون و کتابای گبور مته و حتی اکهارت توله به این تأکید میکنن که بیش از حد خوب نباش، چون بیشترین ضربه‌ای که ما میخوریم به خاطر فداکاری بیش از حد، به خاطر خوب بودن بیش از حد، به خاطر اینکه تو این موقعیت وقتی تمرکزمون روی اینه که مشکلات دیگران رو حل بکنیم، بیش از حد خوبی بکنیم، تمرکزمون از روی خودمون و رشد خودمون برداشته میشه. و من فکر میکنم این مشکل تو جامعه ما ایرانی‌ها خیلی بیشتره، به خاطر اینکه از قدیم خوب بودن رو به مذهب گره زدن. یعنی اینکه گفتن اگر تو آدم خوبی باشی، به دیگران کمک بکنی، مشکلات دیگران رو حل بکنی، حالا فرقی نمیکنه از خانواده گرفته تا افراد غریبه، حل بکنی، دست رد به سینه کسی نزنی، تو آدم خوبی هستی، خدا تو رو بیشتر دوست داره و میری بهشت. هرچند الان این باور توی نسل جوان دهه 70 و 80 و 90 خیلی کم شده و اعتماد به نفس بالاتری دارن و دیگه اون خوب بودن رو به مذهب گره ندادن و اون هم به خاطر آگاهی بیشتر پدر مادر هاست که این باورهای خوب رو به بچه هاشون دادن و همینطور خب رشد شبکه‌های اجتماعی که یاد میگیرن. ولی بعضی اینجا اشتباه برداشت میکنن و فکر میکنن که وقتی میگیم بیش از حد خوب نباشید یعنی اینکه انسانیت رو زیر پا بذارین، آدم بی‌عاطفه و سنگدلی باشیم، به دیگران محبت نکنیم، فقط روی خودمون تمرکز کنیم و خودمون رو دوست داشته باشیم. نه، منظور این نیست. منظور ایجاد تعادل بین کمک کردن به دیگران و همینطور توجه به خوده. وقتی که ما این تعادل رو یاد بگیریم که چطور میتونیم اول خودمون رو دوست داشته باشیم، از درون به خودمون محبت کنیم، خودمون رو سرزنش نکنیم در مواقع اشتباه، اون وقت باعث میشه که ما در بیرون هم بتونیم خیلی راحت‌تر و با آگاهی بیشتر به دیگران کمک بکنیم. شما به دو دلیل کمک میکنی به دیگران. یکی از روی عشق و علاقه و خواست درونیه که واقعا خودت دوست داری کمک بکنی و هیچ انتظار توقعی یعنی هیچ انتظار و توقعی نداری از اون طرف، مثل کمک کردن به والدین، کمک کردن به فرزندان و یا کمک کردن به کسی که واقعا دوست داری، دروناً دوست داری بهش کمک بکنی. و حتی اگر موقعی که شما مشکلی داری اونها به شما بر نگردونن اون محبت رو یا فرصتش رو نداشته باشن، وقتش رو نداشته باشن که به شما کمک میکنن، شما ناراحت نمیشی، دلخور نمیشی. ولی دلیل دومی که شما به دیگران کمک میکنی از روی دلسوزیه. شما وقتی که به دیگران، مثلا به کسی که تو خیابون، مثلا گدایی که تو خیابون نشسته یا دیگران، حالا از همکار گرفته تا همسایه تا دیگران، منظورم هر کسی میتونه باشه، شما وقتی میخوای به اینها کمک بکنی به خاطر اینکه مشکلش رو حل کنی، چون مشکل اون خیلی شما رو تحت تاثیر قرار داده و شما رو ناراحت کرده، در این صورت شما دلسوزی میکنی و اون دلسوزی یعنی یه ارتباط خیلی احمقانه ایجاد میکنی برای کمک به اون شخص و انتظار داری جواب ببینی، یعنی با انتظار و توقع انجام میدی. اون موقع که داری انجام میدی انتظار و توقع نداری، یا اون موقع از روی دلسوزیه و دوست داری که کمک کنی، مشکلش رو حل بکنی. ولی در جایی که بعداً شما مشکلی داری، نیاز مالی داری، کمکی میخوای و اون فرصت و موقعیت رو نداشته باشه به شما کمک بکنه، اونجا شما چون انتظار و توقع داشتی ناراحت میشی، دلخور میشی. این دلخوری خشم میاره، خشم کینه و نفرت میاره و میره تا انواع بیماری‌های روانی و بیماری‌های جسمی و باعث میشه که شما به این فکر کنی که شما خودت رو هزینه کردی واسه اون طرف، برای کمک به اون طرف، و حالا انتظار داری که الان خودت مشکل داری، انتظار داری که جواب بگیری، جواب ببینی از اون طرف، جواب نمیبینی و این کلن ذهن شما رو درگیر میکنه،
مشکل اضطراب و استرس برای شما پیش میاره تا میره انواع بیماری ها. حالا چرا بعضی از آدم ها بیش از حد خوبن، بیش از حد خوبی میکنن به دیگران؟ یکی به خاطر اعتماد به نفس پایینیه که دارن که قدرت نگفتن رو ندارن و خیلی جاها نمیتونن نه بگن و این کار رو غیر انسانی و بی‌عاطفه میدونن و میگن که باید حتما مشکلات دیگران حل بشه، مخصوصا اگر افراد نزدیکشون باشه. مورد بعد این که احساس گناه میکنن از انجام ندادن خواسته های دیگران، یعنی تو درون خودشون احساس تهی بودن میکنن، احساس گناه میکنن. و مورد بعد اینه که نیازهای شخصی خودشون رو در اولویت قرار نمیدن و میگن که اولویت با حل کردن مشکلات دیگران یا انجام دادن کار اونهاست. من خودم بعداً به این کارم یا به این مشکلم رسیدگی میکنم، من وقت دارم، وقت هست. خودشون رو در اولویت قرار نمیدن. و مورد بعد اینه که خیلی تلاش میکنن که به دیگران خوبی بکنن به خاطر اینکه نمیخوان اون ارتباطه به هم بخوره، ناراحتی پیش بیاد یا دلخوری پیش بیاد بینشون و از روی حتی اگر دوستم ندارن کمک بکنن، کاری بکنن، ولی با این حال پیش میرن، قدم برمیدارن و تا اونجایی که میتونن کمک میکنن فقط به خاطر اینکه اون ارتباط قطع نشه، به هم نخوره. و اینها باعث آسیب‌هایی میشه، هم آسیب‌های جسمی و هم آسیب‌های روانی میشه در خیلی از انسان‌ها. که آسیب‌های جسمی، اولا یکی از این آسیب‌ها اینه که باعث میشه که دیگران از شما توقع غیر منطقی داشته باشن، یعنی تشویق میکنید رفتارهای ناسالم دیگران رو که از شما هر موردی خواستن، هر مسئله‌ای داشتن، حتی اگر غیر منطقی شما حل کنید، یعنی یه جورایی وظیفه شما میدونن و از شما در واقع سوء استفاده میکنن، از خوب بودن زیاد شما سوء استفاده میکنن. مورد آسیب‌های بعدی یا در واقع همون تروماها که به شما زده میشه، آسیب‌های جسمی شامل بیماری‌های قلبی عروقی، فشار خون بالا، بیماری‌های خود ایمنی، آرتریت روماتوئید، سندرم روده تحریک پذیر، بیماری‌های تنفسی و آسم که بیماری‌های جسمی هستن، سوء هاضمه حتی ایجاد میشه و مشکلات روانی که زده میشه شامل افسردگی، اضطراب، اختلالات استرسی، اختلالات خواب، بیخوابی و کابوس‌های مکرر. یعنی اینها آسیب‌هاییه که همین بیش از حد خوب بودن به یک سری از آدما میزنه، ولی اینها رو در واقع در بیرون از خودشون میخوان درمان بکنن، با دارو و پزشک رفتن درمان بکنن، در حالی که نمیدونن که همین رفتارهای خودشون که از درون، همین علائمی که نام بردم که افراد چرا زیاد خوبی میکنن، همونها از درونشون داره بدنشون رو، سلولهاشون رو میخوره، تخریب میکنه و باعث ایجاد همین بیماری ها میشه. یه ارتباط مغناطیسی بین مغز و بدن ما هست که اگر این ارتباط مغناطیسی به هم بخوره باعث ایجاد این بیماری ها و مشکلات روانی و جسمی میشه. این ارتباط مغناطیسی رو چی به هم میزنه؟ افکار منفی از هر نوعش باشه و این افکار منفی باعث ایجاد احساس دلسوزی و احساس گناه میشه که این دوتا خطرناکترین احساسات در انسان هستن برای اینکه صدمه بزنن، آسیب بزنن به جسم و روان انسان. ببینید شاید زیادی خوب بودن در ابتدا در دید اول ارزشمند باشه، ولی ما برای کمک به دیگران اول باید مراقب خودمون باشیم. ما باید جدی فکر بکنیم و متوجه باشیم که این صفات شخصیتی که باورش رو بهمون دادن از طریق جامعه و فرهنگ و حتی خیلی ها بهش افتخار میکنن به این صفات شخصیتی، اینها باعث میشه که ارتباطمون با خودمون، با درون خودمون از بین بره، قطع بشه و وقتی که ارتباطمون با درون خودمون قطع میشه نیاز داریم از عوامل بیرونی این احساس رو بگیریم، نیاز داریم که از دیگران تایید بگیریم، تحسین بشنویم، چون ارتباطمون با درونمون قطع شده. پس سعی کنیم که ببینید ساختن یه انتخابه، خراب کردن هم یه انتخابه. چرا بعضیا خراب میکنن زندگیشون رو، احساساتشون رو، بدنشون رو
به خاطر اینکه ساختن رو بلد نیستن. یعنی وقتی که شما تعادل داشته باشید توی هر کاری و به احساسات درون توجه کنید که الان من چه احساسی دارم، آیا من اصلا توان کمک کردن به این انسان رو، به این آدم رو دارم؟ اگر من الان نبگم ناراحت بشه و ارتباطمون به هم بخوره، آیا مشکلی ایجاد میشه؟ آیا من احساس گناه میکنم؟ آیا من احساس بدی توم ایجاد میشه؟ باید به احساساتمون توجه کنیم. به قول آقای گبورمته خیلی از بیماری هایی که الان، حتی خانم دالرز کنون هم میگفت خیلی از بیماری هایی که توی دنیای امروز الان ایجاد شده، نه به خاطر تمامش به خاطر تغذیه و خواب ناکافی و ورزش نکردن، درصد زیادیش از مغز میاد، از ذهن میاد. حالا یه سری راهکارهایی اینجا هست توی همین کتاب گفته شده که راهکارها رو من میگم، شاید بتونید ازش استفاده کنید. خب راهکارهایی که برای جلوگیری از آسیب‌های ناشی از زیادی خوب بودن پیشنهاد میشه، یکیش تمرین قاطعیته. یعنی با قاطعیت به دیگران نبگیم، قدرت نگفتنمون رو بالا ببریم. این از حس اعتماد به نفس میاد. و نبگین بدون اینکه احساس گناه بکنید، بدون اینکه خودخوری بکنید در درونتون که چرا نگفتم. دوم، اولویت بندی کردن نیازها. سعی کنید که ببینید ما 24 ساعت فرصت داریم برای زندگی کردن و تو این 24 ساعت ما یه سری منابعی رو داریم برای رسیدگی به نیازهای شخصی خودمون، کارهای خودمون، خانوادهمون، فرزندانمون، کارمون، و باید سعی کنیم که اول اولویت رو به خودمون و نیازهای خودمون بدیم و بعد به دیگران. وقتی که اینجوری اولویت بندی کنیم، اینجوری خیلی راحت تر میتونیم به دیگران کمک بکنیم بدون اینکه احساس گناه، احساس ترس و یا احساسهای بد بهمون داده بشه. مورد بعد، محدود کردن روابط ناسالمه. کسانی که درک نمی کنن شما رو که شما هم آزاد هستید در گفتن نه، یا شما آزاد هستید در کمک کردن و از شما دلگیر میشن، ناراحت میشن و توقعهای بیجایی از شما دارن، همون بهتر که باهاشون تعامل نکنید. اینها رو بازبینی بکنید و سعی کنید با افرادی دوست بشید که شما رو درک میکنن و به شما این آزادی رو میدن. مورد بر راهکار آخر، تمرین خود دوستیه. خیلی باید تمرین بکنیم، یعنی زمان بذاریم برای خودمون که هم از لحاظ فکری، از لحاظ باوری درونمون رو خیلی رشد بدیم، تمرکزمون رو روی خودمون بذاریم، باورهامون رو بهتر بکنیم، احساس گناه، احساس بد، احساس دلسوزی، اینها رو در خودمون از بین ببریم. تمام این چیزها وقتی از بین بره در درون ما، باعث میشه که سلامتی جسمی و روانی ما خود به خود برگرده، خود به خود خوب بشه و در کنارش که خب یک سری عوامل بیرونی هم که داریم انجام میدیم، مثل تغذیه سالم، خواب کافی، ورزش کردن مناسب، و وقتی اینها همه با هم به صورت یه پکیج انجام بشه در زندگیمون، نه تنها ما رو به سلامتی کامل میرسونه، بلکه به ارتباط خیلی قوی با درونمون میرسونه که احساس خیلی خوب میکنیم، احساس نزدیکی به منبع میکنیم و همه این هاست که ما اصلا داریم زندگی میکنیم به خاطرش. صبح که بلند میشیم به خاطر همین چیزاست ما زندگی میکنیم. خیلی حواسمون به خودمون باشه، در هر چیزی تعامل داشته باشیم. این تعامل و تعادل در هر چیزی کمک بسیار بزرگیه به همه ما. امیدوارم همیشه سالم و سلامت و تندرست باشید. روز و شب خوبی داشته باشید. خدا نگهدار همتون.